دوستا و قمای گل سلام. ما یک پیشنه ویدیو د فارسی کسته جور کرده بودم دمانی زو ویدیو ما کوشش کرده بودم دوستا کی سوالات داشتن درباره اینکه که ما مثلا کسته چرا د ازرگی که ما گپ میزنم ای زبان کسته عموما د پاکستان کسته زیاد گفتم شود دمانی ازرگو کسته د عنوان لهجه کویتگی کسته مشهور یا د زبان ازرگی کویتگی کسته مشهور است. البته ما کسته ای قد زیاردو گپ کسته گرینمونم چر کسته البته چر د کویته گفته موشه لیکن منی زو کویته کسته ازره کسته از هزارجات است که از مختلف مناطق هزارجات از جاغوری از دایکندی دایزنگی ترکمان از بلخ از هرات از حتی که از قندار که شما منیزو میگنین آذرگوی هست که از ایران آمدن آذرگو است که یک زمان در عراق زندگی میکردن آمدن آذرگو است که از غرب واپس ما تمام از نکسته مثلا در غرب پیدا شده نو نسل کسته اینا ما تمامی از نکسته منیزی زبان کسته گپ میزنم زو خاطر کسته ما را منی پیشنه ویدیو هم گفته من کسته ریپیت نم لیکن یک مختصرا خاطر ما کسته ایر خوش درم چرکی منیزی کسته تو هر رنگی آذره کسته میگنی مثلا کسته از هر منطقه آذره از هر طایفی آذره از هر علاقه آذره از هر نسلی آذره مثلا از چند جنریشنی آذره وقت که ما نسل گپش میزنم مقصد از ما بود که جنریشنی آذره مثلا کسته از دیگه اونا کسته تمامش کسته منیزی لهجه گپ میزنه یعنی ای زبانی که متم منیزی گپ میزنی ای کسته چند خواص داره که ایر کسته ممتاز منه نسبت ده دیگه لهجه های آذرگی یا تربوگی که از بلی فارسی که ده هم ممتاز منه دیگر ما منی پیشنه ویدیو گفتم لیکن مختصر اینچ کسته بازم ذکر منم بریزی دوستایی کی ویدیو رو تو نکردن یا فرم سال نه مگر مو فارسی از مو کسته مو فارسی کسته نه مفهمی مثلا کسته تو ده زبان آذرگی کسته بریز مو کسته جور کنم دیگه خوبی از او است که از زگو تعلق شگو خاص منطقه نیست از زگو خاص طایفه نیست بزم خاطر از سطح منطقه گرایی کسته بالا از سطح چیزه کسته بال است از سطح یک طایفه کسته بال است دیگه امزو خاطر کسته ای واقعا آذره د عنوان یک قوم کسته ریپرزنت نه و دیوم گبی است چرکی مثلا منیز ما گفتم چرمو مثلا کسته از اردو قرض میگیری یا فر مثال کسته از انگلیش قرض میگیری خاطر زی که زبان درو بدلی میشه بس ای کسته یک دوستم کسته منیزی یک سوالم کردن کسته منیزی ویدیو کسته منی کامنتش کسته مثلا یک ای تربوگی که مثلا کسته یک کنسرن مثلا کسته شو کده که مثلا مگه یار اگر فر مثالی تر که شما میگین که مثلا کسته یک رویش است یک رواج است منی انډیا منی پاکستان که وقتی که مثلا کسته اونا د هندی کی گپ میزنه مثلا د اردو کی گپ میزنه اونا کسته از دیگه زبانا کسته ورد بارو منه بس ما کسته خالی دوستار کسته بگم که ای فقط من هند من پاکستان نیست ای د افغانستان هم است ای کسته د چیزا هم است ای د من ایران هم است اونایی که فارسی زبانه اونایی که تهران زبانه اونا چه قص کسته لفظای انگلیسی را کسته بارومنه چه قص از جرمن بارومنه چه قص از روسی کسته بارومنه و ای فقط د زبانه نیه شما ایر کسته د چاینا هم میتن پیدا کنی ایر د ژاپن هم پیدا حتی که خود انگلیش امیم روز که امیم روز است از دیگه زبانه کسته بارومنه بارو اینج مثلا کسته قرض میگیره مثلا انگلیش موجوده کسته یک بلوک لفظا کسته از فرنچ میگیره یک بلوک کسته از منی اسپانیش گرفته حتی که امروز کسته از منی فارسی و عربی حتی که امروز که امروز است شما کسته قرض میگیره از خاطر ازی که زبانایی که ما درو گپ میزنی ای کسته قد دیگه زبانه کسته مو مختلف یعنی مو در یک زمانی زندگی مونی نه که منیزی کسته جغرافیکل بیریر کسته ختم شده مثلا کسته ای کبابی از مو که گپ میزد اونا کسته که دیگه جغرافی میشیست اونا پر عمر خو میتونست از یک منطقه کسته زیاد مطلب کسته دیگه جایت نره مثلا کسته پر عمر خو میتونست یک منطقه تیرشنه لیکن مسئله درسته این نسلی که مثلا مو زندگی مونی ای بیشک د مریاباد زندگی کنه بیشک د مشهد زندگی کنه یا فر مثال بیشک د ملبورن زندگی کنه یا فر مثال بیشک کسته د شیکاگو زندگی کنه یا بیشک کسته او د
یا گوشاری یوروپین کسته یا د گوشاری روسی کسته یا حتی که د چاینا گوشاری چاینیز کسته زندگی کنه اونا کی وقتی که اینتراکت منقد دیگه کسته اونا قد پوره دنیا اینتراکت نه نیوز از پوره دنیا ما انفورمیشن از پوره دنیا ما اونا قد پوره دنیا کسته نتورک منه دیگه مزو خاطر کسته یه جغرافیکل بیریر کسته ختم شده و در زی دور کسته هر زبان او چای که انگلیسی باشه چای که فارسی باشه چای که عربی باشه چای که فرنچ باشه چای که رشین باشه اونا مجبور است که از دیگه لفظا که است بارو کنه چرا که دنیا کلان تکنولوژی درو تیز میشه جغرافیکل بیریر درو ختم میشه قد مختلف کلچرز دروی میشه تو ضرورت داره بریزی که تو زبان تو ترقی کنه زبان تو پیش بره زبان تو اپ تو دیت باشه زبان تو کست پرکشش باشه برای نو نسل تو مجبوری کست این رجحان را کست بگیری ما این رجحان در عنوان یک نگاتیو کست نمیگیرم خب دمزی سلسله مامور مقول یک کامنت میخوانم ما کست امیر کست پیش مبرم دیگه منیزی کسته یک دن ازی دوستا کسته د نامی علی ای تی دیگه او گفته ما کسته او د فارسی لیکای که ما کسته میخوانم برای شما کسته کامنت شما آیا به گفته شما زبان کویتگی ظرفیت زبانی ندارد که قرض میگیرد خب مگم دی زبان کویتگی مگم البته زبان کویتگی نمگم ما کستیر زبانی آذرگی مگم زبانی ملی آذرگی مگم چرکی آذرگوی کستک آذرگو است که اونام گرنه زور مزنه کیار مو باید فارسی کسته گب دی و ما من پیشنه ویدیوم کسته گفتم که مو یک کلان حصه پاپولیشن آذر کلان حصه بخش جامعه آذر کسته از دیست آذر رفته ما کسته هند کوار گفتم که مثلا کسته ما خود ما موبایل میگفتم یار نه شاید حاضر نباشه لیکن یال کی مو کم کی دواریز نه خبرم شم مفهمی کی یار او وای اینار کستم مغولا ورده د زی لخه کست آباد کدن بریزی کی مثلا کنترل کنه مثلا کست چرکی افغانا از بلی قواتا میمد بلی انډیا کست کافی عملم کد وزینار کست در مرایز نه کست یک چیز کنه سی پالیسیز نه یک سی مدیریت از نه یک منیجمنت از نه جیوپالیټکس رزو زمان کست کی بادشاه منیج مکد یک طریقې شن مکست بزو ازرگو کست زبان چه زیات رفتیم روز اونا هند کو گم زونا تو نمو آذرگوی دیگه کسته اونار آذر توغمونه نه اونا خودون خور دینوانی آذر توغمونه زبان چی نسل چی تمام چیز چی کلچر تمام چیز چی کسته پیش رفته دی آذرگوی کی گازمان کسته زمان عبدالرحمن ازو پیش کسته یا ازو بعد کی کمتر کی کوچ کردن مهاجرت کردن در تهران رفتن چرا که اونا صرف فارسی گپ میزدن اونا خاوری جوړ شدن یا ایرانی جوړ شدن گم شدن بخشی سی چیزا کسته جوړ شدن اونا قد مهاجرینی که ازو بعد مادن آذرگو که ماده اونا قد ازنا کسته تر خاص نمیتنه کسته تعلق چیزا کسته برقرار کردن اونا خودون خور جزء کسته حساب نمونه اونا من ایران گم شده رفتن یا آذرگویی که مهاجرت کردن طرف ازبکستان رفتن طرف تاجیکستان رفتن گم شدن علاوه ازو که است ما پیشنه ویدیوم گفتم ما دوباره ریپیت نم حتی که آذرگو بخش بلوچا جوړ شده یک بخش یک سی بلوچا جوړ شده یک بخش یک سی افغانا جوړ شده که است گم شدن رفتن ایسیش که است دیگه امزو خاطر بریز مو لازمی است که مثلا اگر مو فارسی گپ بزنی بریز مو خطری زی است که کلان ایسی پاپولیشن آذر ختم شد بالکل آذرهی ختم شد شما درو اینج بریز زبان چی وری مونین ما که است بریز درو پریشان میشم که پوره آذر که مثلا کست از بین نره مثلا کست از بین خو نموره مردمش خموم نمتب شناخت چی گمشنه بالکل شناخت آذرگی کست از گل گمشنه اگر تو کست صرف ده حد فارسی خود خور محدود منی و دویم گبی است که مثلا فارسی خود یک محدودیت دیگه داره چرا که مو مهاجر مردمی از یک ملک دیگه ملک بری ما درو ریپیت نم خود خوره دیگه برایمزی که او آدمایی که مهاجر مردم است اونا ضرورت داره که اونا چند زبانه باشن و در قراری کسته که یک زبانی که تو یاد داره تو بتونی ایزیلی ترانسفر کنی دیگه نه ولاخه که مور ادابتیبیلیتی داشته باشه دیگه مزو خاطر کسته که تو فارسی گپ میزنی شما خبرن که ایرانی روشنه که زبان چرخید نمخره که انگلیسی گپ دی زبان چرخید نمخره که اردو گپ دی از روگوی کویتا فول د قراری اردو انگلیسی د قراری د هر زبان کسته چکر مخرج چر که د منی تمام آوازایی که تو تصور کنی منی زبان آذرگی است فارسی کسته محدود آوازا کسته در عربا کسته محدود آواز کسته در بزمزو خاطر کسته مو ای چیزر کسته مونم خوب ما کسته بحث کسته مزید کسته پیش مبری بازی دوست کسته دوباره کامنت میخوانم چرا که موضوع تاپیک دورشنی اول بیل ما کامنت پوریزی دوست بخوانم تا که خدازی دوست ناانصافی نشته باشه شما ایدی زی دوست را یا مثلا کسته پریشانی اظهار پریشانی که مون یک کنسرن که شو من د زبان آذرگی کسته
کم سے کم شمار گفته خبر باشند درباره شکسته. مگه آیا به گفته شما زبان کویتگی ظرفیت زبانی ندارد که قرض میگیرد، یا ظرفیت وجود دارد ولی مورد تهاجم فرهنگی قرار گرفته است؟ اگر این روند قرض گرفتن ادامه پیدا کند، سالهای بعد واژه‌های هزارگی جایش را به انگلیسی و اردو داده از بین می رود. همینطور که حالا هم واژه‌های انگلیسی و اردو جایگزین لهجه هزارگی کویته شده است. یک زمانی به جای فایده زبان خود را از دست ندهیم و یک زبان جدید به خود بگیریم. اینی که مثلا دوست از ما کسته اینجا درام میگه یار شما میتونه پاسیبلیتی از است که مثلا کسته شما مورد تهاجم فرهنگی کسته قرار گرفته باشین، کسته دیگه من امزو خاطر کسته شما میتونه کسته یک زمان برسه که مثلا کسته است شما قسکلو قرض بگیرین از اردو، از انگلیسی، از دیگه زبان‌ها قسکلو قرض بگیرین که اصل خودی آذرگی کسته از غول گم شنه. برای دوست کسته ما اول باید بیان کنم که اگر شما کم تاریخی آذر خبر باشین، بور تاریخ آذر نه بور کم کستم تاریخی منطقه کست خبر باشین، دزی علاقه که آذر میشنه چند دفعه رسم الخط بدلیش ده، چند دفعه کست زبان بدلیش ده. این زبانی که آذرگی که امروز ما گپ میزنی، چای که تو رو د وطن حتی که تو د وطن گپ میزنین، چای که اونایی که د کوهستانای هزارجات کست گپ زده میشه، ای هم کست اوریجینل زبان یا اصل زبان آذرگیت نبوده. این زبان کسته از او بعد آذرگو کسته گرفته. اگر تو درباره مورد تهاجم فرهنگی میگی، آذر همیشه مورد تهاجم فرهنگی بوده. البته مایر تهاجم فرهنگی نمیگم. اگر شما موقعیت هزارجات را کسته تو ما کم درباره تاریخ کسته میگم، بازی دوست را کسته درباره زبان فارسی هم میگم، کم حوصله که این ویدیوز کم دور دراز میشه، چرا که مطلب تو باید این دوستا کسته کم درباره تاریخی از علاقه خبر باشه، کم درباره داینامیکس از علاقه خبر باشه، کم درباره جغرافی از علاقه خبر باشه که تو فکر کنی، که بس تو سوچ کنی، بس تو کسته مطلب تو میتونی کنسرن نداشته باشی که دوستا کسته درن. خب برای کسته ما چیزا کن بوری کم کسته ایتر بگی که هزارجات و جغرافی هزارجات اگر تو توق کنی، یک طرفشی سنترال ایشیا هست که مطلب کسته دوره، دیگه طرفش کسته جنوب ایشیا هست دیگه. تو منی دو منطقه کسته مو کسته سیندویچ ده. سنترال ایشیا کسته از لحاظی تاریخی یا از لحاظ روند تاریخی، از لحاظ فرهنگی کسته بالکل یک، از لحاظ سیویلایزیشن حتی بالکل مختلف مردم است نسبت د ساوت ایشیا یا جنوبی آسیا. دامو تر کسته مو د خاورمیانه خود دایرکت تچ نیسته، لیکن تروی ایران کسته مو یک کوریدور داره، مثلا تروی ایران کسته مو د خاورمیانه هم تچ است. سه جغرافی خاورمیانه یا فر مثال کسته میدل ایست، سنترال ایشیا، ساوت ایشیا، این سه سیویلایزیشن است، سه مختلف فرهنگ است که همیشه بله آذر کسته اثرانداز بوده. یعنی شما کسته بله ما برای مثال کسته شمار کسته بگم دیگه، مثلا کسته قندهار کسته یک علاقه داره به نام چلزینه. از منی چلزینه زو کسته یک چندان کتیبه پیدا شده، مثلا سنگ پیدا شده که دبلی زو سنگا کسته تلیکایی است، مطلب تر کنده کدامی تر شما یالی مدرن دزی روزا که مردم بله قبر نیم که بله قبر کسته میکنه تاریخ شی وفات شیره یک دعا موا کسته باز نام شیر کسته بازیالی فوتورم کسته میتونه کنده کاری کنه. اونجا کسته بله سنگا کسته کندکاری کده منی زو کسته دو زبان لکایشته. یعنی مثلا شما قبل قبول لکن گوگل شما فون دیس شما استمی که ویدیو شما تونین خو فون تروی فون خطو منین یا تبلت خطو منین یا کامپیوتر خطو منین یا لپتاپ خطو منین امیری فون ایک لحظه استاپ کن بله گوگل کن بله گوگل کسته ساده لکای کن. اگر شما فارسی لکای کن که مثلا کتیبه های قندار کسته یا فر مثال کسته چیزه کسته دیگه شما فول د قراری کسته گوگل شما کسته میده دیگه منی ویکیپیدیا هم کسته شما فوتواش پیدا میتن تو کوم منی دو زبان کسته لیکایشته. یک حصهش کسته د زبان آرامی است، آرامی کسته زبان یهودیا بوده، رسم الخط یهودی بوده، زبان رسم چیزا بوده که پیش از عربی کسته د منی پوره میدلیست کسته د منی چیز خاورمیانه که مومگی اینچ کسته لیکایشته. اینی مطلب تو کسته اینفلوئنس زین و این است که فرم سالو صرف د قندار باشه د علاقه دیگه علاقه هزارجادم کسته شما منی سنگا که زل کنده کاریا کسته مینگرین و د تایزو کسته دیگه ایسیش کسته د زبان یونانی لیکایشته و شما خبر هستین و دوستایی که اگر چیزا باشه
قندهار کسته برای د زبان سکندر کسته مثلا کسته قندار دوی صدر ایسه نو ایسه کونه ایسه کونه قندهار که مثلا یعنی مطلب زیادتر د خرابشت اور کسته یک شاری اسکندریه بود همی که مثلا کسته اسکندر کسته در هر جایی که رفته مختلف شهرها کسته در نام جور کرده و دمانی مصر هم کسته شما الکساندریا پیدا میتونه قندهار هم کسته یک الکساندریا بوده یک شهر اسکندریه کسته دمانی زو کسته بوده و اینچ کسته یونانی رسم الخط کسته میچلیده یونانی خطوط میچلیده از اونا که در پیشتر کسته اینج خطای آرامی کسته میچلیده بازی مطلب اردو چیزر کسته کیلی کای کده اینار کسته آشوکا کسته که فرم مثال یک دنه بادشاهی هندی بوده که مایی الاخر کی قبضه مونه او کسته کیلی کای کی مونه بازو کسته د زبان آرامی و د زبان یونانی لیکای نه خو ما چری مثال ما دادم تو آشوکا کسته از انډیا ماده آرامی زبان آرامی که مطلب زبان یهودیا بوده او کسته از میدلیست ماده از خاورمیانه ماده چیزم کسته از خاورمیانه است از خاورمیانه ماده مثلا اسکندر کی ماده مثلا اسکندر اعظم قطفوجاهی یونانیا کی ماده اینجا ماده پس او یک زمان بوده که مردمای از یه لقد از زبانه گپ میزده مثلا از اسکندر که پیش یا از آشوکا که پیش د یه علاقه کسته مردمای لوکل که بودن اونا کسته یک زمان هخامنشیانی بودن هخامنشیا کسته بالکل از خود کونه فارسی کونه که لیکایم تو فارسی کونه کسته نه رسم الخطی موجوده فارسی دزو است نه لهجه زو نه زبان زو مثلا اونا رو تو که اگر تو نه صرف لیکایش خنده میتونه اگر اونا گپ دی شما گپ زدو از نره حتی که شما سرشم خلاص نموشه دیگه و این مدرن فارسی که مثلا اگر شما توخ کنن اگر شما آرامی را کر توخ کنین بشک مطلب رسم الخط چه علی دست لیکن آوازایش کس بالکل نمی ترکی مون نمیگه الف ب ت پ س ایتو د آرامی قدیم را که تو توخ کن بالکل اینمی آوازار کس بدم کده فونیتکس یا مثلا آوازایش کس بالکل سیم است پس از رگو که دزی علاقه میشتن د قندار میشتن مثلا کس د منی علاقه کسته مطلب گرد بردی هریرود یا مثلا گرد بردی دریای هلمند که علاقه ازره کسته آباد بودن اینا کسته تمامش کسته یک زبانی خامنشیا گپ میزدن د زور رسم الخط کسته لیکایم کردن ازو بعد کسته نه د زبان یونانی لیکای کردن ازو بعد کسته آرامی زبان لیکای کردن مثلا کسته تو رسم الخط بدلیش ده زبان کسته بدلیش ده تا زمانی که مثلا کسته اسلام که ما دامیننت کسته د زی علاقه کسته عربی و فارسی بوده دیگه مثلا کسته یک زمانی که مو فیکس تاریخ کی واقعا لیکای شده د منیزی داره مثلا کسته دور غزنوی است دامیننت کسته اینال مثلا کسته شما تاریخی بیهقی کسته بخوان ما مثلا کسته چند روز پیش ما دوست کسته جواب دارم ما چند روز پیش کسته تاریخی بیهقی کسته از رای اینترست کسته ما میخواندم کم درباره غزنوی کسته خبر شنه پورس عربی است ای دوست میگه نه مورد تهاجم فرهنگی تهاجم فرهنگی منی زو فارسی کسته هر دو سنتنس بعد هر دو جمله بعد تو یک دونه جمله عربی یا د صورت آیت قرآنی یا د صورت دعا یا کسته د عنوان ضرب المثل هر دنگ القاب و الفاظ و چیزا که میگه تمام شکسته عربی د پس پشت میزده دیگه فارسی او زمان که لیکایم شده او فارسی او قصد فارسی نبوده که او قصد عربی است این مطلب شما تاریخی بیهقی را یک شما میتونن اگر دوستایی که میخوای ما برای شکست پی دی اف شکست لینک شرکست میتونم شیر کنم کسته دیگه تاریخ بیهقی اگر شما لیکایی کنین پی دی اف بدین یک لحظه شما اویلیبل میشه دو سه جلد در شما کسته آنلاین پیدا میتونن خالی لیکایی کو تاریخی بیهقی پی دی اف تو بدین یک گو سایت ایرانی است دبلیش کسته در مارسی جلد شرکسته چند روز پیش کسته دانلود کرده من در کسته مازرای میخوان و دوم کسته او فارسی که اونجا گپ میزنه بسیار هیوی فارسی است مثلا کسته مگه بگرفتندی یا ما میگه نه در فارسی میگه بگرفتی مگه رفتندی مثلا ما میگیم رفتی نه یا رفت آمدندی مثلا ما یک مثال بدم کسته مطلب کسته بالکل یک هیوی فارسی است یک غلیظ فارسی است غلیظ که مثلا ما میگم تک تایپ کسته د اینجی معنی از ماستم چرکی بس غلیظ معنی میلم میدم من د اینجی معنی میله نمیدم مثلا یک تک
یک تایپ فارسی است که بسیار هیوی است. تو باید بسیار سلو باری بخوانی، بسیار کست تو باید منی چیزیش کنی و یک بلوک عربی کست دمنی زو کست انداخته شده. او فارسی که حال جدید فارسی است، مثلا زبانای فارسی زبانایی که جدید هستند او بالکل قد از فارسی که تاریخی بیهقی لیکاشت زمین آسمان کست منی فرق دارین. مطلب شما باور نکنید دور گوگل است، برن گوگل کن بخوانید. دوستایی که فارسی خوانده و شاید اونا کست بسیار د دقت باید بخوانید تو کست تا تو کست معنیش بخوانم. زو خاطر خواندو زو کست بسیار تو باید سلو بری. اگر تو تیز بخوانی تو یک بلوک چیزا کست سپیش میس میشه، مطلب کریتیکال انفورمیشن کست سپیش است تو کست میس میشه. پس دوباره کست ما بریزی دوست کستم مگم آزرگویی که دزی علاقه کسته میشیشتن اینا رسم الخط چیزی پیش کسته بدلیشته چند دفعه، زبانش کسته چند دفعه بدلیشته، کلچرش کسته چند دفعه بدلیشته. از خاطر ریزی بدلیشته که آزره کسته در تقاطع یا در کراس رودی سیویلایزیشنز است که او از سنترال ایشیا آمده، از میدل ایست آمده، از ساوت ایشیا آمده. پس مو کسته از این فرار نمیتنه. مو چرکی از لحاظ جغرافی علاقه است. مو کسته اگر میخوایی رابطه داشته باشی قد ساوت ایشیا، قد سنترال ایشیا، قد میدل ایست کسته مو باید کسته یک زبان داشته باشی که مو بیتنی و زبان از مو کسته در قراری ساوت ایشینز کسته اور نفتم یک آسانی بتونه ترانسفر کنه، ترانسفریبل سکیلز باشه، ترانسفریبل زبان باشه که مو بتونه د قراری ساوت ایشینز کسته یاد بگیری، قراری سنترال ایشیا کسته کنکت بتونه، د قراری کسته د میدل ایست بگیری. دیگه همزو خاطر کسته بریز مو کسته بسیار اهم است که مو کسته ایر سر خلاص کنی که یار وقتی که مو یک زبانه که میگیری زبان از مو بسیار اوپن باشه، زبان از مو کسته بسیار کسته لیبرال باشه، دزی سنس کسته لیبرال باشه، دزی سنس آزاد خیال باشه که از دیگه زبانا ترس نخره و اینوی تر هی کسته یک دنه زبان کسته گرو منه و هر زبانی که رشد کده دزی دور هر زبان چیزه کده انگلیش رو تو بیگر مثلا کسته ما ریپیت نم درو تو کسته فارسی رو بیگر، تو کسته عربی رو کسته تو بیگر، اینا کسته تمام شی از دیگه زبانا بارون. حتی که تو چاینیز رو بیگر، حتی که تو جدید روسی بیگر. من زیاد روسی یاد ندارم لیکن ما خبر هستم که یک بلوک لفظای یا ترمینالوژی که در غرب پرودیوس میشه، مثلا دمنی انگلیسی زبان کسته که پرودیوس میشه اینا کسته یک دم کسته دمنی زو کسته اداپت میشه، اونا کسته اور اداپت نمیتر کسته ایرانیا کسته اداپت نه. اگر چه ایرانیا کوشش مونه که مثلا کسته اور بگیره فارسی چیزا کنه، مثلا کسته اور دمنی فارسی کنورت کنه، لیکن انگلیسی هی ممنه. مثلا اگر تو ماشین بگی یکی چیز است دیگه. فر مثال کسته اگر تو نیشنل ناسیونال بگی بعضم کسته اون ناسیونال خو فارسی خونی یا نه نیشنل چیزا هی ممنه کسته دیگه. فر مثال کسته امیتر تو کسته گو مثالای دیگر کسته که تو بگیری دیگه مزو خاطر کسته باید کسته مو ترس نخری. از خاطر ازی کسته تو ترس نخری که اگر تو دمنی زی زبان کسته گپ میزنی، تکلم منی، لکایی منی، تو دمنی زی گو چیز پیدا منی که واقعی دمنی زو یک چیز یوزفول هستند تا دیگه زبان کسته ما بگم که اگر تو کلچر یا فرهنگ پرودوس منی زی زبان یقین کوئی زبان کسته گم نمشه. امید نو که مطلبی دوست را کسته مو گفته باشی که دی منیزی کسته مگه آیا زبانی کویتگی کسته که ما کویتگی نمگم، ما کسته ور زبانی آزرگی مگم، آیا او کسته ظرفیت زیر داره که مثلا کسته ظرفیت زبانی داره؟ ما مگم بله. د زو شرط که مثلا کسته مو تنگ نظری نکنی. تنگ نظری د زی شرط که مثلا کسته مو بگی یار نه مو کسته اگر مو خواهی آزرگی گپ دی مو کسته بوری زبانی هزارجات را بگیری. برار ما تر که ما شما گفتم زبان هزارجات کافی کسته بدلیش ده و هزارجات کسته شما باید ذهن خب بیلین که هزارجات کسته صرف یک کوبندی جدا از دیگه مردمانی. از هزارجات کسته یک علاقه است که کراس رود است. دزی علاقه مردم همیشه کسته رفت آمد داشتن. دزی علاقه کسته از خاورمیانه مردم آمدن، از سنترال ایشیا کسته مردم آمدن، از جنوبی آسیا کسته مردم آمدن رفت آمد داشتن. امزی خاطر کسته آزره نسل هم کسته یک خالص نسل نیه که شما بگین یک مخلوط نسل است، فرهنگش کسته مخلوط است. دیگه همزی خاطر شناخت از درگیم کسته شناخت مخلوط است. باید این چیز رو کسته مو قبول کنی. دیگه مثلا کسته مو رنگی مثلا کسته بعضی فرهنگای بند ورین باید نشنی که مثلا بگه یار کسته مو صرف اگر تو ای که وابی تو کسته حاضر است باز اولاد تم کسته مطلب یک تو یک فرهنگی باز داشته باشی باز تو میتونی چیزا کنی
دیگه مثلا که است اینی است که مثال ما شمار در یک گبر میگم نه، این رجحان را از خاطر ازی که مثلا که است حصه میراثی آذر بوده. اگر ما مثلا که است قبول داره که آذر که است یک کلان حصه میراث شکست از مغولا آمده، از منی ترکا آمده، ترکا و مغولا که است دیگه قومار که است منی جذب میکرده، دیگه فرهنگار که است منی جذب میکرده. شما اگر مغولار تو کن مذاهب را آزادی داده، زبانار که است آزادی داده، دیگه مردم ها حصه فوج جور مشته، حصه مردم جور مشته. اگر نه شما تو کن یک مغولی که مغولستانی که امروز خود اکچوال مغولستان که آزاد 3 تا 4 میلیون که آبادی داره، در مقابلش چینار تو کن، او چینار گرفته، او هندوستان را کست گرفته، دو عربار گرفته، دو ایرانیار کست گرفته، دو حتی تا مشرق یورپ را کست رفته، روس را کست گرفته. دیگه چطور یک ملکی که بسیار ریز آبادی داره یک تمام ایریا گرفته؟ از خاطر ازو که اونا اوپن مایندد بود. امروز حاضر چرتای پایسته چر که مو کسته دماغ ذهنای از مو کسته قید مقید است، مو کسته دیچار تنگ نظریشته. اگر چی مو خود خیال نمونه که مو تنگ نظر است، لیکن این تنگ نظری است، یعنی خوف که مو میگی ما مطلب گو کس بلیم نمونه منش کسته. ما خالی درو میگم که مو در نظر از خود مای مو کسته چیز است. دیگه مزه خاطری که مثلا مو کی میگی یار تو زمان نظرگیر بگر تو کسته هر جایش کی اکویولنت مطلب تو کسته چند اکویولنسی کسته داشته باشی، او کسته برای یقین کو برای نشونمای ذهنی اولادایشون خوب است، برای نشونما و ذاتی شخصی خودشون خوب است، برای قومشون کسته خوب است. دیگه مزه خاطر ما یکی مطلب مگه آیا مورد تهاجم فرهنگی کسته مو قرار گرفته، تمام قوما مورد تهاجم فرهنگی است، هیچ قوم کسته تهاجم فرهنگی بچاو نیست، صرف او قومایی که است از منیزی که است کامیاب برو بدرم شه. چرا که مو یک دور زندگی نه که ما گفتم که تو قد پوری دنیا انترکت نی، تو دوست از پوری دنیا داری، قد پوری دنیا چه زمانی از خاطر او صرف قومی میشه که اونا که است از خود فرهنگ غنی داشته باشه، ریچ کلچر که است. چیزا کنه ریچ کلچر این نیست که تو طرف تاریخ تو از تاریخ ریچ کلچر تو گرفته نمیتونی. غلطی ایرانی اخین منجسته که میگشتن مو کسته یک فارسی یک فرهنگ غنی دارد که از منی فرهنگ غنیش کسته که مگر تو پرودوس کنی که یک چند نفر تو پرودوس کن، صرف 5-6 نفر نام میگیره. از منی 5-6 نفر که نام میگیره اکثرش کسته شاعر است، یک دونه دو دنش کسته ساینتیست است. مثلا کسته کټه ساینتیست که میگم ابو علی سینا است. دیگه فر مثال کسته دیگهش که تو توخ کنی تمام کسته شاعر است. فردوسی شاعر، حافظ شاعر، رودکی شاعر. مثلا کسته ما خالی یک مثال میدم، آیا تو میتونی یک قوم را یک چیزی صرف در بنیاد یک چندن شاعر تو بگو غنی است و ریچ است، ما قابل قبول نیست. دیگه ما میگم تو او زمان تو میتونی بگی یار که فرهنگ از مو غنی است، مو کست ریچ کلچر داره که تو در منی تمام شعبه های علمی کست تو آدم داشته باشی، چیز داشته باشی. زی لحاظ حالتی کلچر آذرگی بسیار پتلایه، بسیار کست کمزوری، چرا که نوخیزه نوپا است. لیکن ما امید دارم که مو که پیش بری آذرگو کسته میتونه زبان خور کسته بسیار یک زبانی غنی کسته تبدیل کنه، بسیار د شورت تایم کسته که اگر اراده باشه، اگر مثلا کسته منیزی قوم دوستی باشه واقعی کسته مو بیتنی امی قوم دوستی رو بیتنی منی نسل آینده کسته مو منتقل کنی، مو میتنی کارار کسته داشته باشی. خب در نظر از ما کافی است، ویدیو کسته دور دراز میشه. ما کسته برم ایسی کسته یک سوالی دیگه کسته که مثلا کسته منیزی سوال نیست، ای برار از مو کسته چیزا کسته مثلا یک سجشن داده، ما میخوایم کسته جوابی سجشن ازی دوست را کسته بیدم. منیزی کسته آقای بهمنعلی مرادی برار مو کسته سجیشن داده، مگه کلونور بند و عالمانه تحلیل کردین. البته امو رقم که بلاغی آذرگی رسم الخط آذرگی جور کرده و در پی تی وی بولان هم در نام آذرگی حصه گرفته و فعلا هفته یک دفعه پخش میشه. اونا کمتر از اردو و انگلیسی قرض میگیره. شما هم میتونین امو اصطلاحات را در زبان آبیگی و آذرگی کسته بگید. ما همیشه برنامه شما رو تو گوش منم و بلده از ما کسته فایده مند بوده. بسیار زیاد تشکر از کوششاشم. البته ما کسته منیزی کسته ما باید دوستار کسته در نظر ما آلریدی جواب زی دوستر کسته دادم، لیکن ما بعضم کسته دوباره کسته یک مختصر حصه کسته یک کامنتری کسته دوباره دوستایی که کوشش کردن که چیزا جور کنن
زبانی مثلا که رسم الخطی کبلاغیر که مثلا جور کنه، یا بعض دوستایی که سجشن میدن که یار مو که رسم الخط آذرگیر رومن رسم الخط جور کنه. ما که درباره یک خیال دارم، یک فکر دارم که البته ما همی گبار که گفتم از منی گبایی که آلردی گفتم شاید جواب امزی که شما رو ملاو شده باشه. اول این گبست برار ما که یک رسم الخط کی مثلا که تو میخوای ایجاد کنی که منی ازو که ما خلاف ازو نیستم اول گبر که ما، بلکه ما که چیزا میگم، بلکه ما که مطلب انکاریج منم که مثلا کی فر مثال اون مردمایی که مختلف فکر منه، مختلف سوچ منه، او که باید انکاریج چنه منی از مو که، لیکن باید که یک گبر که مو باید ذهن خو بیلی که هر ایده مختلف که او لازمی نیست که او پرکتیکل باشه، هر ایده مختلف که او عملی هم باشه. ما یک دنه استاد سایکولوژی که داشتیم، او که گفت ما که شاگردای خور سجست که شما که کم سے کم سالی 100 دنه نو ایده داشته باشین، قد سالی 100 دنه نو ایده بیرین. از من از 100 ایده شم که 92 چی میتونه قابل عمل نباشه، بالکل ناکام باشه، لیکن از من از 2 دنهش میتونه کامیاب باشه. پس همزو خاطر او آدمایی که مختلف سوچ نمو باید که انکاریج کنی، لیکن هر ایده مختلف هم تر که گفتم از منی زو اکثریت چی که مطلب 98% 99% زو که میتونه ناکام شونه، قابل عمل نباشه. لازمی هر ایده هر چیزی که تو منی، لیکن مو باید ای که مطلب اگو کس مختلف سوچ من اور باید دیسکریج نکنی. مسئله معاشره از مو نیست که مطلب وقت که ما گبی تنگ نظری میز نیست که اگر اگو کس کم مختلف سوچ کرد، نه اگو کس اگو کم مختلف کار کرد، کم چیزا که تمام از مو ترس میخورم او آذرگی ختم شد، کلچر آذرگی ختم، زبان آذرگی ختم. نه یاره، اگر اگو کس اگو کارآمد فکر نه اگو کارآمد چیز که میره، اگو کارآمد چیز نه مردم را فایده میلاوش ده کاری مردم باید مردم ازو بینفیت او خود به خود مردم که اداپت نه تو ذره دی چیزا ندارم. زو خاطر که ما قصدر کامنت ایت نکردم مثلا که حالی کبلاغی که رسم الخط جورده چند سال تیر شده از جور شدش. خب ما مینگرنی که مثلا که عمومی نشته، نه مثلا مردم اداپت نکرده، یک وجهش که عمومی جور نشته این نیست که مردم زبان آذرگیر خوش نداره، آذر زبان خوش نداره. وجهش ازی است که یک سخت است، یک مشکل چیز است، یک محدود چیز است. تو خود محدود منی. امزو خاطر که گبی پرکتیکالیتی که است اینجا دیگه امزو خاطر که آیا زبان آذرگی که مثلا این نیک قدم است که مثلا منی بولان پی تی وی بولان ما داره، لیکن در دور سوشل میڈیا که تو تمام روز انفارمیشن بمباردمنت میشه، یک گنٹه یا مثلا یک روز در هفته که یک جای که در منیزو که نمیرسه، اورم خاص طور پر بولان تی وی که مردم خود توغمونه کی نمونه دیگه. لیکن بازم ما مطلب از منی است که ما درو تنقید، مقصد از ما است که این کوشش تمام شي خوب است، تمام شي که قابل قدر است، لیکن مو پرکتیکالیتی شم تو کنه آیا این ضرورت از مور پورا میتونه یا نمیتونه، ضروریات مردم رو پورا میتونه یا نمیتونه. در نظر از ما که نه در مقابل شي که یک قسم که مثلا دراما که مایه در دیگه زبانه، مثلا که مووی که در دیگه زبانه مایه، نیوز که در زبانه مایه، تحلیلایی که در دیگه زبانه مایه، منیزی که آذرگی گوم نیه دول که منی چیزش که نمیتونه. و دیگه ای که مثلا مو بگیار مو که رسم الخط آذرگی رو رومن که مو جور منی، ما نمیگم که ما مخالف شستم، ما میگم نه، ما که انکاریج نم. چرا که مثلا شما اگر کامپیوتر که انسان نیه او که خود مختلف لنگویج داره، لیکن شما میگن که تمام لنگویج های کامپیوتر که استعمال نمیشه. بعضیا که بعض لنگویج کامپیوتر است صرف در اکادمیک بسیار محدود لیول که استفاده میشه. مثلا کریپتو که از خود یک کامپیوتر لنگویج داره، شما یقین شما نمایه. بعضم منی کریپتو بعض مخصوص کریپتو که از خود مخصوص لنگویج که داره که بسیار سخت میشه. یعنی مثلا صرف مو آدمایی که در منی فیلم مهارت دارن، خواندن مهارت دارن، کار دارن، میگم محدود مخصوص آدما که نمیتونه قد از لنگویج بفهمه، کار کنه، قد از که کدینگ کنه. دیگه بعض لنگویج هست که کامن است، یک گلوک مردم مثلا پایتون است، چرک آسان است، عمومی است، یک گلوک مردم که اداپت منه. دیگه همزو خاطر کراس پلتفرمز که مردم که اداپت منه. دیگه همزو خاطر که دوستایی که مختلف سوچ منه، مثلا یک سجشن میده چای که بستن بگه یار ما که میخوای زبانی حروف الف با آذرگیر که مو میخوای که رومن جور کنی، یا مثلا مو میخوای ور کبلاغی جور کنی، یا صبح گو دوست دیگه گو سجشن، تمام از سجشنز موست ویلکم که ما اونار انکاریج منم، ما که کوششار که تعریف شرمونم از خاطر ازی که اون مردمای دیگر که مجبور نکنه بشن سوچ کنه. تمام از نام مطلب شی است که اونا سوچ منه که مو متمی زبان را ترقی بدی، مثلا که
پیش ببری که واقعی که بریش گوچ جور کنه. لیکن بعض ما تر دوباره میگم مسئله پرکتیکالیتی ما چرا زبانی که مثلا مو درو لکاینی ماتا ما نمیگم که ما لکاینی پوری آذر لکاینه نه صرف دزی که مو آذر لکاینی حتی که ما افغاناروش کدام که پشتو ردم زی لکاینه الان که پشتو از خود مختلف از خود رسم الخط داره بلوچ از خود رسم الخط داره لیکن باوجود از رسم الخط کسته دزی لکاین از خاطری ازی که او کسته آسان است من فارسی رسم الخط از خاطر زی مود برای آذرگی کسته مناسب نیچر که از فارسی رسم الخط کسته محدود است مثلا یک بلوک آوازه نداره مثلا ت نداره مثلا د نداره کسته بازمو تر کسته یک بلوک آوازایی که مطلب از رو گم نه او چیزار کسته منی فارسی نداره محدود است باز در مقابل از او کسته اردو رسم الخط کسته د آذرگی کسته نزدیکتر است و این رسم الخط که مثلا مو د منیزی که مول کایمونی تو فول د قراری تو میتنی د فارسی بوری فارسی رم دم زیل کای کنی تو میتونی اردو رم دم زیل کای کنی تو میتونی آذرگیر دم زیل کای کنی تو میتونی پشتو دم زیل کای کنی تو میتونی تو مثلا یک چیزا تو د عربی مثلا کسته تو اما که من گفتم که آذرگی کراس رود است مثلا کسته یک چهارراه است چهارراه سیویلایزیشن است که مثلا از سنترال ایشیا ساوت ایشیا و خاورمیانه پس تمام زی فرهنگار دزی رسم الخط کی مولکانی تو فل قراری قد عربی آشنا میشی قد فارسی آشنا میشی قد اردو کسته تو آشنا میشی تو کسته امزو خاطر لیکن اگر مو کسته رومن کنی صحیح است که مثلا مو قد انگلیزی کسته شاید چیزا شونی لیکن مو کسته قد زو دنیا کسته کی مو کٹ میشی که اصل جغرافیا از مو است لیکن مو کسته ما همیشه ازر گور انکریج نو که ازر باید کسته بچای خور که انکریج کنه که اونا کسته ملتی لینگوال باشه یعنی مثلا صرف د خود صرف د محدود د فارسی و عربی و اردو انگلیسی نکنه بلکه چاینیز هم یاد بگیره. ما مثلا اگر واسم باشه ما چاینیز هم یاد میگیرم بچار کسته انکریج نو که شما چاینیز هم یاد بگیرین چرا که دامیننت پاور میشه کلانی سی آبادی مردم کسته منیش میشه شما کسته رسم الخطی چیزر کسته که مثلا کسته منیزو روسیا و اوکراینیا کسته گب مزنا منیزو کسنم بگنین کلانی سی کلان جغرافی دنیا کسته از لحاظ آبادی خو خزنی هستن لیکن جغرافی کلان جغرافی اهم جغرافی است دیگه مثلا کسته اگر شما عربی یاد میگن شما قد یک بلوک عربی دنیا کسته شما کنیکت میشن فارسی یاد میگن قد دنیای فارسی آشنا میشن شما اردو یا هندی گب میزن قد دنیای چیزا کسته آشنا میشن شما انگلیسی گب میزن قد پوره دنیا کسته شما میتونین چیزا کن دیگه همزو خاطر کسته ای کی تو ملتی لینگوال او کسته برای تو کسته بسیار زیاد اهم است دیگه در نظر از ما کسته ما امید نمی که ما کسته جواب زی دوستار کسته داده باشم بازم کسته اگر شما گو سوال دارین گو چیزا دارین مو کسته این بحث کسته اگر شما میخواین جاری باشن جاری بوم ما نمیخوایم کسته دوستا کسته بورینگ نه چرکی کافی کسته ریپیت میشه لیکن چرکی اهم است هم خاطر باز گبار کسته ما کوشش میکنم که ریپیت کردم و این بحث اگر جاری بمونم کسته ما کسته جاری میلم ما کسته گو مسئله قد زینا دارم بازم دوستا اگر شما گو سوال دارین گو کنسرن دارین یا گو مختلف ایده دارین قد از ما اگری نمونین مثلا کسته از ما بهتر ایده دارین ضرور کسته از ما برسنین ما کسته خوشحال میشم یک جهان تشکر.